شمع در جهان پر سهم ازدید بهی دنبال پواکا در بیزارهای شلوغ در جستجوی تایید در هم و صداهای دیگر اما آرامشی در انتظار شماست که هیچ صدایی نمیتواند آن را مختل کند. اینجا بنشینید، عجله نکنید، بارهای خود را به هینتاک ساکت نیاورید، آنها را بر زمین بگذارید، همان طور که مسافری سندلهای غبار آلود خود را در آستانی ہوں معبدی مقدس اس پا میکشد. سکوت شمع را در لباسی ستارها میپترد، سکوت شمع را در رودی از موسیقی پنهان شستشو مدهد. سکوت خالی نیست، با شراب الهی لبریز است. وقتی بدون کلمات منشنید، وقتی اجازه همی دهید نفس مانند جزر و مدبر ساحل ابدیت براید و فروفتد، روح بی سوی شمع متمایل میشود همچون عاشقی که نزدیک میشود تا پچ کند. آیا آن را مشنوید؟ نو با گوشهایتان، زیرا گوشهایتان بیش از حد پر از دنیا هستند، بیش از حد با هم بیزارها صدای سکهها و داستانهای بی پایان پیروزی و شکست شلوگاند. نجوای رو با زبانی دیگر می آید، زبانی که زمانی آن را مشناختید، پیش از آن که در پوست پوشیده شوید، پیش از آن که نامیده شوید، پیش از آن که یاد بگیرید روزها و سالها را اندازه بگیرید. این زبان آتش است، زبان نور، سرود بیزدای اشتیاق که شمع را بی سوی معشوق باز می گرداند. تو می پرسی این نجو چیست؟ این نفس خداون درون توست که خود را بی یاد می آورد. این داود جاودانی دریاست بی قطرهایی که هز امواجش فرو افتاده. این ماست که جزر و مدرا فرا می کواند، شعلوست که خورشید را از یاد می آورد، از آتشی که از آن شعلور شده. ممکن است فکر کنی کوچک هستی، ممکن است گمان کنی گم شده های، اما بی دکت گوش کن. نجو میگوید تو مال منی، گم نشد های، تو چراغی هستی که با دوستان خودم روشن کردم و نمیگدارم خاموش شوی. چرا از سکوت میترسی دوست من؟ چرا از آرامش فرار میکنی گویی که زندانی است؟ آیا نمیدانی که سکوت دیافت گسترده و برای پادشاهان است؟ در سکوت گلهای رز گل برگهای خود را میگشایند و عطری آزاد میکنند که زبانی توان وصفان ندارد. در سکوت راشکان یکدیگر را بی شکلی درک میکنند که سالها سخن گفتن نمیتواند بهی آن برسد. قلب سکوت قلب خداوند است و هر بار که از آن میگریزی از خان و خودت میگریزی. برگرد، بنشین، از این سکوت بنوش. شرینتر از هر اصلی است. دنیا به تو خواهد گفت انجام بده، به دست بیاور، به موفقیت برس، جمع کن، خود را ثابت کن. دنیا از بی بکرار است که بی جای نمیرود، اما روح تو نجوم کند. آرام باش، ذوب شو، در من حل شو. ماند کندی که در چای ما افتد. تو برای جدن ماندن ساختون شدهای، تو ساخته شدهای که حل شوی. با تسلیم خود هستی را شیرین کنی. سکوت کاشکی است که تو رابی بنهایت هم مزند. مقاومت نکن، چه چیزی برای از دست دادن وجود دارد جز زنجیر حیات، چه چیزی برای بی دست آوردن هست جز خود معشوق. در باغهای نشسته هم که در آنها بلبلها تسبیح هدم میخوانند و هنوز آواز آنها تنها سایهای اس صدایی است که از درون برمیخیزد وقتی قلب آرام میگرد. از جامهای طلای شراب نوشید هم، اما تمام این شیرینی ها در برابر یک جراح سکوت که به دست خدان بر لبتان فشار داده میشود مهو میشوند. شمع شادی را در چهره ها، در موسیقی، در آگوش های گدرا جستجو میکنید، اما هم آنها عینهای هستند که بهی همان منبر اشاره میکنند. بهی خود منبر بروید، بنشینید، چشمان خود را ببندید و چشم درون شما جوشان خواهد شد. آیا رقص درویشان را میدانید؟ ما میچرخیم، دور میزنیم،
نهو برای نمایش، نهو برای تشویق جماعت، بلکه برای افتادن در سکوت. چرخش افکار را حل میکند، چرخش ذهن را گیج و ناتوان میکند تا اینکه تنها مرکز ساکن باقی میماند. در چشمان طوفان چرخنده، سکوت مانند گلی در آتش شکوفه میدهد. وقتی در سکوت منشینید، شما نیز در حال چرخش هستید، اگرچه بدن ثابت است. روح به اصل خوش باز میگردد. موسیقی را به یاد می آورد که پیش از آفرینش آغاز شد. صدای طبل را مشنود که شانها را از آدم فراخوانده است. شما آنجا بودید، آن را شنیدید و در سکوت دوباره آن را مشنوید. نجو میگوید بازگرد محبوب، بازگرد. تو مقاومت میکنی در حالی که میگویی من لایق نیستم، من شکستهام، پوشیده از گناهانم. اما آیا نمیبینی دریا برای آوردن گل رودخانه را نمیراند؟ آتش از چوبی که نمناک است، نفرت ندارد. وقتی بی سکوت میافتی، گل شسته میشود، رطوبت خشک میشود و تنها جوهر و باقی میماند. خدا منتظر کمال تو نیست، خدا منتظر تسلیم توست. نجو نو چکشکادی است، نو دعوتیک عاشق. بنشین و نجو بی تو اصرار میگوید در رازی که در سینه تو پنهان است، دری بی یک کسر وسیع نشان مدهد که تمام دیوارهایش از آینه ساختو شدهند. وقتی نگاهو کنی فقط انعکاس خودت را نمیبینی، بلکه انعکاس هم موجودات، هم ستاره ها، هم اقیانوس ها، هم غم ها و شادی ها را میبینی. به هر چهره های خدا را در حال نگاه کردن بی تو میبینی. نترس، این تصویر را بنوش. این تو هستی، نهو قطعهای، نهو سایهای، بلکه جهانی که در شکل انسانی پوشیده شده است. نجو همچنین از اشتیاق بی شما خواهد گفت. اشتیاق دشمن شما نیست، راهنمای شما است. دردی که در سینه‌تان احساس میکنید، گرسنگی که حتی هنگامی که شکمتان پر استحس میکنید، شوکی که هیچ معشوق های اردا نمیکنید، این کشش دست محبوب است. اشتیاق بندی است که بی رو شما بسته شده و شما را بی سوی منبر میکشد. سعی نکنید به انحراف، توجهتان اشتیاق را خاموش کنید. آن را به لطفی حس نکنید. بگذارید شما را سوراخ کند، بگذارید بسوزد. در این سوختن شما پخته خواهید شد تا آنقدر نرم شوید که برای دهان خدا مناسب باشید. در اشتیاق شما خمیر خواهید شد تا بهنان ابدیت تبدیل شوید. ممکن است بگویید اما سکوت سخت است. ذهنم مانند بازاری فریاد میزند، افکارم آرام نمیگرند. بلا بزار بی رحتی درهایش را نمی بندد. اما به نشستن ادامه دهید، بی گوش دادن ادامه دهید. بازرگانان افکار در نهایت خسته میشند و دکانهایشان را می بندند. سکوتی مانند غروب فرود خواهد آمد و در آن غروب نجو واضح‌تر خواهد شد. فکر نکنید که باید در یک روز بر سکوت مسلط شوید. حتی گلرز هم در یک نفس شکوفه نمی شد. زمان می برد، اما هر لحظه هایی که می شنید مانند برگی است که باز می شد. هر نفسی که همک شد گامی است عمیق‌تر بی سوی باغ میخان های است کرر آن هیچ شرابی ریخته نمی شد، اما هم مست بیرون میروند. این میخانه سکوت است. وقتی آنجا مینشینی جامی پس از جامی از آرامش را مینوشی تا شادی تلو بخوری. بدلیل خواهی خندید، بیگم خواهی گریست، زیرا یگانگی را خواهی چشید که در ورای هر نامی نهفته است. نمیدانی سکوت نبود موسیقی نیست ریشه، تمام موسیقی است. هر نت، هر کلمه، هر آهنگی از این چه می جوشد. بیان بازگرد و نغمه ربا خود خواهی آورد که هیچکس نمیتواند آن را پاک کند. عزیزم اکنون با من بنشین،
بگذاریم سرمان را بر زمین بگذاریم گویی که بر دامان معشوق است آهسته و عمیق نفس بکشیم تا نبد زمین نبد معشود تا ستارگان بلا در سین همان بتپند بگذار سکوت چون عطر بلند شد بگذار زمزم هو بی رعد تبدیل شد و همچنان مهربان چون دست مادری باقی بماند اس فردا نگران نباش بی دیروز نچب در این لحظه بنشین و خواهی دید که ابدیت چون فرشی در زیر پاهایت گستردو مشود تو تنها نیستی هر پیامبر هر قدیس هر عاشق خدا اینجا نشستی که تو نشستهای در لرزهای خاموش منتظر زمزمهای موسیان را در آتش شنید عیسیان را در بیابان حس کرد محمدان را در خار دریافت مولویان را در چرخش یافت و اکنون تو به جایگاه خود در این سلسله عاشق شک نکن همان زمزم ہے که دلهای آنان را بی حرکت در آورد دل تو را نیز میں جنباند همان آچی که در سینو آنها می سوخت در سینو تو نیز می سوزد بنشین و احساس کن حضور آنها را در اطرافت ناپیدا اما نزدیک مانند ستارگانی که در خشانند هر چند ابرها نورشان را پوشانی دهند زمزمه صبور است حتی اگر سالها نادیدهاش گرفت و باشید حتی اگر آن را در شلوگی گرک کرد و باشید منتظر می ماند مانند معشوق وفاداری که بر در قلبتان استاده منتظر می ماند هر کوبی دندری آرزوی است هر آهی یاد آوری درا باز کنید حتی اگر تنها به اندازی شکافی باشد نور بھی داخل خواهد ریخت زمزم ہو بھی تران ہے تبدیل میں شد و تران ہو بھی پیوند و پیوند آخرین تو ہم جدائی را حل مکند سکوت تنها نبود صدای نیست بلکه حضوری است بیش از تمام صداهای بی هم پیوسته در آن جایگاهی را کشف مکنید که در آن قلب بی معبدی تبدیل می شد و هر دربان قلب تبل نوازی است که شما را به نماز می خواند و چشمان به سطح منشینید اما بیش از آنچه و چشمه تاکنون نشان دادهاند می بینید رودهای در درونتان جریان دارد رودهای طلایی که زارش معشوق سرازیر می شند ستارگانی را می بینید که از رگهایتان جوانو میزنند سور تهای فلکی که از نفستان شکل می گیرند زمزمه روح کمرمک نیست که استردست و با این حال آن اقدر لطیف که تنها گوشی تسلیم شده میتواند آن را بشنود مگوید من همان کسی هم که همیشه بت بود هم چرا بیرون جستوجو مکنی وقتی گنجینه در سینهات دفن شده است فریب هایا ہوئی جهان را نخورید جهان مانند بیزاری است که در آن سوداگران کلاهای خود را فریاد مزنند و تروت عاشق و قدرت را و عاده میدهند اما آنچه میفرشند است آن را بخرید و چیزی جز خاکستر بی دست نمی آورید تنها سکوت است که طلای واقعی را ارائه همیدهد اما باید دست خالی وارد شوید نمیتوانید حرور قداوتها و حریص بی پایان خود را به خود حمل کنید آنها را زمین بگدارید همانطور که برهن ہو به این جهان آمدید وارد شوید و زمزمه شمر آبار ردای نور میں پوشاند آیا احساس کرده هایید که درون سے نهتان مانند پرنده های است که پرهایش به کفستنده هایتان می کوبد آن پرنده آرزومند آسمان باز سکوت است بیهان سکوت بدهید و آن پرواز خواهد کرد فراتر از ابرها فراتر از کهکشانها تا بر شانه محبوب نشیند از آن پرواز نترسید کم نخواهید شد پرندو همیشه به هدایای باز می گردد آهنگاهی جدید دیدگاهی جدید شجاعتی جدید برای زندگی درمیان حیاهو بدون غرق شدن در آن زمزمه بی شما می آموزد که چگونه در جهان باشید اما نهوزان چگونه در میان جمعیت قدم بزنید اما آرامش یک باغ پنهان
رادرون خود حفظ کنید گوش بسپار سکوت کر نیست ضیافتی است سفرهای گسترانده شده با نانی که هستن اور ابدیت پخته شده و بعدهایی که از دست خود ریخته شده است هر جراحو همرامی سوزند هر لکمهو دیوارهای جدایی را حل میکند هنگامی که آن را میچید به ترسهای قدیمتان خواهید خندید بهی انیده که شما هرگز تنها بودید حتی بهی خود مرگ خواهید خندید زیرا مرگ نمیتوان بهی کسی که بعد سکوت را نوشید است دست بزند مرگ دری میشود نو پایانی نجو میگوید برو جلو محبوبم همیشو بیشتر است همیشو بیشتر آیا دیدهایی که چگونه خورشید طلوع میکند نو فریاد میزند نو عجلو میکند فقط ظاهر میشود و تاریکی پراکنده میشود نجو نیز درون شمع طلوع میکند آهسته بی آرامی بدون زور تا زمانی که تمام وجود شما سرشار از نور میشود ممکن است حتی لحظه های که اتفاق میافتد را متوجه نشوید روزی در سکوت منشینید و احساس سختی میکنید دهنتان بیقرار است روز دیگری منشینید و ناگهان اشکها جاری میشند خندو بلند میشد صلح شما را پر میکند نجو رسیده است مثل سپیده دم میآید اعلام نشده ولی غیر قابل مقاومت به آن اعتماد کنید حتی وقتی ابرها خورشید را پوشاندهاند خورشید باقی میماند حتی وقتی افکار سکوت را میپوشانند نجو باقی میماند ای محبوب تو بیگان ہو با این نجوای هستو نیستی این نجوایی بود که در کود با تو سخن میگفت وقتی به آسمان منگریستی و شگفتی آی احساس میکردی که نمیتوانستی تو دیهدهی وقتی عاشق شدی و قلبت مثل نیدر بعد رزید با تو سخن گفت هنگامی که غم تو را شکست و با این حال نیروی پنهانی تو را پیش برد همچنان با تو سخن گفت هر شادی هر درد هر اشتیاق نجوایی در پوششی دیگر بود است فکر نکن که تازوست این نجو که هن بھی قدمت روح تو و نزدیک بھی نفس توست سکوت صرفاً تو راز چیزی که همیشه در حال سخن گفتن بوده آگاه مسازد آتشی هست که نمیسوزند اما با لطافت گرم میکند آن آتش در سکوت زندگی میکند بنشین و خواهی دید که لبهای قلبت را لیس میزنده تا زمانی که تمام وجودت درخشان شد این آتش ورانگری نیست بلکه دگرگونی است چوب به شعله قلبی ظرف و خاک به الماس تبدیل میشود تو نیز توست این آتش در حال تغییر شکلی هر بار که گوش میدهی چیزی کاذب فرو میریزد و چیزی حقیقی ظاهر میگردد تو ماسکی که میپوشی نستی تو شعله و پشت آنی نجو میگوید محبوب نکاب را بردار پگدار چهری اریانت را ببینم دا چیست اگر سکوتی که دیده میشود نباشد عاشق چیست اگر سکوتی که صدا پیدا کرده نیست جهان چیست اگر سکوتی که بی ستاره منفجر شده نیست سکوت را زندگی جدا نکنید آن ریشه منبع و اساس است سخن بگوید اما بگذارید کلماتتان از سکوت برخیزند کار کنید اما بگذارید دستانتان از سکوت حرکت کنند عشق برزید اما بگذارید آوشتان آدم های از سکوت باشد آنگاه هر آنچه که میکنید عطر محبوب رابی خود خواهد داشت و اطرافیانتان بیان کی بداند چرا سرمست خواهند شد شما بهی میکد های سکوت تبدیل خواهید شد که دیگران میتوانند از آن بنوشند نزدیک شو محبوب گوشت را برسین هو من بگدار آیا قلب من را میشنوی این دربان همانند دربان تو است همانند هر پرنده هر موج اکیانوس هر ستارهایی که در مدار خود میچرخت این در آهنگ محبوب است که در تمام خلقت تنین انداز میشود وقتی در سکوت منشینید خود را با این ریتم جهانی هماهنگ میکنید دیگر در ناسازگاری لنگ نمیزنید
در هم آهنگی میر کسید. زندگی به موزیک تبدیل مشود. حتی در اندو، حتی در از دست دادن. نجو مگوید، از ناسازگاری نترسید. زیرا من دارمان رابی، سمفونی بزرگی میں بافم. تصور نکنید که سکوت نیاز بی. گاری در کوهستان یا گوشهای از بیابان دارد. میتوانید بر لب تخت خوابتان، در گوش و خیابان. شلوگ در مکتب نفس هایتان بی، سکوت بنشینید. جهان ممکن است گرشکند، اما در درونتن میتوانید. در آرامش استراحت کنید. محبوب بی، مکانی زمان محدود نیست. او بی اندازه، نفس بعدتان نزدیک است. چشمانتان را ببندید، حتی برای لحظه های و هم های را که زیر صدای شلوگی است خواهید شنید. این معجزه است که جاودانگی در هر لحظه زندگی میکند، که بهشت در لیهای قلب شما پنهان است. چرا بهی دنبال عاشقانی مروید که نمیتوانند تشنگیتان را فرانچانند. چرا از درهای در خواست میکنید که فقط بهی پوچی باز میشند، روی بهی درون آورید. محبوب همواری در انتظار پشت در قلبتان بود است. بهر در بی قلب در میزند. همه صدای در زدن اوست. تأخیر نکنید. باز کنید و خواهید یافت بازوانی که هرگز رها نمیکنند. نگاهی که بی طور کامل شما را میبیند. عشقی که شما را در بر میگرد و دوباره خلق میکند. دیگران ممکن است براند. دیگران ممکن است خیانت کنند. اما محبوب وفادار است. در سکوت این را بدون شک خواهید دانست. محبوب تو نی هستی. تو از نیزار بی پایان بریده شده های. از اشتیاق تهی شده های و با درد تراشیده های. خودت را خالی مپنداری. اما این خالی بودن هدیه توست. معشوق از این طریق نفسی مکشد و آوایی تو برمیخیزد. نجوایان نفس در حرکت از طریق توست. در سکوت بنشین و آن نفس را احساس کن. موسیقی را خواهی شنید. در برابر تراشدن مقاومت نکن، زیرا هر چو برش تیزتر باشد صدا شفافتر خواهد بود. رنج تو بیمانی نیست. آن تو را به یک ساز برای نغمول هی تبدیل میکند. اقیانوس از قطر نمیپرسد که خود را توجیه کند. آتش از جرقه طلب ارتبار نمیکند. محبوب از شما نمیخواهد که به ارزش خود اثبات بیاورید، او فقط میخواهد که بازگردید. سکوت را بازگشت است. نو آداب مفصل، نو عقاید پیچیده. فقط بنشینید، باز باشید، گوش کنید. نگو شما را هدایت خواهد کرد. شما را از درهای تردید، از بیابانهای تنهایی، به باغهای وسال هدایت خواهد کرد. به آن اعتماد کنید. حتی هنگامی که لغزش میکنید، نجو آنجاست. دستی که شما را بلند میکنید، صدایی که میگوید ادامه بده محبوب. سفر به سوی خانه است. سکوت را با پوچی اشتباه نگرید. پوچی آدم است، اما سکوت حضور است. حضوری فراوان. حضور کسی که نامیتان او را نامید، اما آتش جهان را پر کرده است. شما مینشنید، چشمانتان را می بندید و ناگهان قلب بهی بزاری از آترها تبدیل می شد. گلرز، یاس، مشک، صدر. اینها آترهای زمینی نیستند، بلکه نشانهای از محبوبند که در راه روحای وجودتان جاریاند. هر آتر نجوایی است که می گوید من اینجا هستم، نزدیکتر از نفس شما. وقتی بهی خودتان اجازه میدهید در سکوت آرام بگیرید، مانند ماهی مشوید که بر دریایی از آرامش شناور است. ابرهای اندیشه ممکن است بگذرند، اما ما هموار و پابرجاست. ابرها را تعقیب نکنید، آنها را نفرین نکنید. به سادگی مانند ما بمانید، نورانی و ثابت و همه چیز را در نوری ملام شستشو دهید. سبز از میان می درخشد و در هر قطره از آگاهتان بیستاب می آبد. خواهید دید که حتی ابرهای حواس پرتی
هتی طوفان های ترس بخشی استرح محبوب هستند. هی چیزی بیرون استار و بود این کارگاه الهی نیست. بیهی عاشقی بندشت که شبهنگام با چراغی در پنجرهو انتظار میکشد. شعلو با ثبات میسوزد. هرچند شب طولانی است. هرچند محبوب دیر مکند. سکوت همان شعلو است. سوسو نمیزند. بیس پر نمیشد. منتظر میماند تا بالاخره چشمان تان رابی سویان برگردانید. وقتی این کارا میکنید آوا با آغوشی باز بی استقبال تان می آید. گویی هرگز روی تان برنگرده هاید. چه رحمتی، چه سخاوتی، چه بخوشی بی پایان. این همان چیزی است که سکوت می آموزد. اینکه خدا ارزش شما را به اشتباهاتتان نمی سنجد بلکه به تمایل شما بهی بازگشت انداز گیری مکند. اکنون بنشین و گوش کن. آیا صدای خشخش بالهای فرشتگان را میشنوی؟ آیا احساس میکنی لمسی از ازل بی پوستت میخورد؟ این نجو بر این بالها حمل میشود. پیامی از گلمروهای فراتر از دید. میگوید محبوب چرا در صحراها سرگردانی وقتی در دروند باغها شکفه میشوند؟ چرا از گوزهای شکسته مینوشی وقتی فوارهای در سنهات سریز میکند؟ این نجو سرزنش نمیکند، دعوت میکند، محکوم نمیکند، در آغوش میگرد. این تنابی است که به چه فراموشات پایین فرستاده شده. تو رابه سوی یاد آوری بالا میکشد. حتی ستارگان بیه سکوت گوش میکنند. آیا آنها را ندیده هی که هم درخشند هر کدام شمعی در آتش کده و سیاه شب نورشان از فراز سکوت بی پایان سفر میکند تابهی چشمانت برسد. و با این حال اگرچه این سفر طولانی است پیام روشن است. تو در تاریکی تنها نیستی. نجو روح تو همان نور ستاره استکهن بردبار و پایدار. حتی اگر سالها طول بکشتا متوجه شوی ادامو میدهد بی درخشیدن. بنشین و بقدار بی تو برسد. بقدار بی تو یادآوری کند که تو نیز یک ستار های زاده از همان آتش الهی در سکوت ممکن است لرزشی. احساس کنی ایزان نترس. این لرزش روح تو است که حضور محبوبش را شناسایی میکند. وقتی عاشق بعد اس سالها دوری با معشوقش ملاقات میکند آیا بدنش شادی اس شگفتی از آرامش نملزد بی همین ترتیب وجودت ملزد. وقتی نجوای روشن را مشنوی ایزان استقبال کن. بقدار لرزش همچون موج هبی سوی ساحل است و بقدارت. این لرزش بی آرامشی عمیق‌تر از هر چیزی که دنیا اردو میکند فروکش خواهد کرد. اس سکوت نخواه که با کلمات بهی تو پاسخ دهد. زمزمو بهی زبانی سخن میگوید که از هجاها و اندیشها گهن‌تر است. با تصاویر احساسات و روشنی ناگهانی سخن میگوید. شاید دری را نشان دهد که ندید و بودی نوری را پشتن دوهد یا جریانی پنهان زیر صحرای روزهایت. بهی این زبان اعتماد کن. این زبان اصلی روح است. وقتی این زبان را بشنوی آن را هم جا تشخیص خواهی داد در فریاد پرندگان، در خند و کودکان، در سکونی که بین نوتهای موسیقی وجود دارد. خودگهان بی متنی تبدیل خواهد شد که در سکوت نوشته شده است. دریا و قطرو چک در دربارو آنها صحبت کرده هم اما چک در بی پایان درست باقی مانده هاند. قطرهایی که به دریا می افتد و گم می شود. اما آیا این از دوست طرفتن است؟ نو آن به دریا تبدیل می شود. هنگامی که در سکوت می نشینی تو هم در زمزم هو فرو میروی و حل میشوی. ممکن است بترسی که در حال از بین رفتن هستی اما در حقیقت بنهایت میشوی. مرزهای منحل میشوند و آنچو باقی میماند و سیاه بیزمان و نبودن شدنی است. این پیوستگی است. این عشقی است ورای درک عقلانی. این رازی است در دل سکوت. تو میپرسی چگونه هو میتوانم بی سکوت اعتماد کنم وقتی جهان اینقدر پرسروست است. وقتی وظایف فرا میخوانند
وقتی درد مردم را درهم مشکند. عزیزم، آیا نمیدانی که سکوت فرار نیست بلکه گرد است؟ هنگامی که خود را در زمزم ریشه میدهی قدرتی پیدا میکنی که هیچ طوفانی نمیتواند لرزان دهد کند. تو به بیزار قدم خواهی گذاشت، به میدان نبرد، به درون آشوب و سکوت را همچون گوهری پنهان در قلبت حمل خواهی کرد. دیگران آن را احساس خواهند کرد. آنها خواهند پرسید این آرامش در چشمان چیست؟ این آتش در صدایت؟ و تو خواهی دانست این زمزم های است که در تو تنین انداز می شد. بگذار راضی بی تو بگویم هر داستان عشقی کتابی حال شنید های سایه های زن عاشق بزرگ تر است. رومای و ولیت، لیلی و مجنون، تمام عاشقانی که دلشان شکسته و مشتاقند آنها نمادی هستند ذاتش روح برای معشوق. سکوت جایی است که این داستان پایان می آبد، نه در ترادی بلکه در اتحاد. زمزمه بوس های است که هرگز بی پایان نمیرسد، آغوشی است که هرگز سست نمی شد. بنشین و آن را خواهی چشید. تو کشف خواهی کرد که معشوق هرگز غایب نبوده است او تمام مدت لبهایش را بی روحت نزدیک کرد است. آنچی هست که چوب را می سوزند و آنچی که روح را مشتعل می کند. دومی در سکوت می سسد. تو آن را نهو بیهی عنوان ویرانی بلکه بیهی عنوان روشنایی احساس می کنی. ناگهان دیوارهای اتاق کوچک تو با نور الهی مدرخشند. ناگهان بدن سب که احساس می شد گویی که در حال پرواز هستی. این تخیل نیست، این یادآوری است. زمزم تو را به یاد آنچو هستی می اندازد شعله های مشتعل از آتش ابدی. چرا از سوختن میترسی وقتی از آتش زاده شده محبوب من کفشایت را در بیار. زمین سکوت مقدس است. هر آدمی که اینجا برمیداری داست، هر نفسی عبادت است. هر عشقی تقدیم نیازی به آیین های پیچیده نداری، به محراب های طلایی نیاز نداری. با صداقت بنشین و زمینی که زیر پایت است از هر کلیسای مقدس تر می شود. نیایش ساده ترین لحظه را مقدس میکند. شستن در فها تبدیل به مدیتیشن می شد. راه رفتن بی یک سفر زیارتی تبدیل می شد. خوابیدن بی تسلیم شدن بدل می گردد. این حدی سکوت است که عادی را به الهی تبدیل میکند. آیا احساس ناچیزی میکنی؟ آیا میگویی من خیلی شخص ده، خیلی گناهکار، خیلی حواس پرت هستم که در سکوت بنشینم؟ گوش کن، محبوب در شخص ده بودن شادمان است، زیرا این تو را واقعی میکند. یک فنجان تر خورده شراب را فروتن تر از جامی براک نگاه می دارد. یک قلب زخمی عاشق را عمیق تر از قلبی که لمس نشده دریافت میکند. نجو میگوید شکستگی هایت، زخم هایت، حواس پرتی هایت را بهی من بیاور. آنها را بهی گشایش هایی تبدیل میکنم که نورم از آنها جاری می شود. منتظر کامل شد نباش. کمال تنها در پیوستگی یافت می شود و پیوستگی در سکوت آغاز می شود. تصور کنید بدری در اعماق زمین مدفون شده است. تاریکی است، پنهان است، اما درونش به زندگی بی هم می پیچد. سکوت خاکی است که به در روح شما در آن جوانه میزنده. اگر بی اندازو کافی بنشنید پستو ترس خواهد شکافت. جوانه سبز آگاهی سر بر می آورد. رشد خواهد کرد و بی درخطی تبدیل میشود که شاخه هاش به ستارگان میرسند و میوهاش نسلها را تغذیه میکند. به همین دلیل است که سکوت زمان تلف شده نیست. بروش است هر لحظه هایی که مین شینید بدر ابدت درونتان را بیاری میکنید. زمزمه باران آفتاب و دوست باغبان است که رشد شما را هدایت میکند. حتی مرگدار برابر سکوت تعظیم
میکند زمانی کے آخری نفس شما را ترک میکند زمانی کے کلمات برائے ہمیشہ فرو میں افتند این سکوت استکے شما را میبدیرد زمزم ہو بھی آہنگی تبدیل محشود کے شما را از آستان و عبور میں دھد از آن لحظو نترسید اکنون بنشستن در سکوت تمرین کنید و مرگ برائی شما دوستی آشنا خواہد بود نہو غریبہ تران سووی زمزم ہائی را باز مشناسید کہ شما را بھی اتحاد بزرگتر بھی نوری بھی پایان فرام خواند ان حدیث نیدن کنون استکے شما را برای ابدیت آماده مکند پس دوباره میگویم در سکوت بنشین و صدای زمزمه روح را بشنو بهی تعویق نینداز نگوید فردا وقتی وقت دارم زمزمو امروز فرام خواند درین نفس درین دربان قلب فرامی خواند محبوب دوستانی پر از هدایا در انتظار است چرا در آغوش گرفتن رابی تأخیر میاندازی بنشین محبوب بنشین و جهان خود بی اطرافت خم خواهد شد ستارگان خواهند رقصید اقیانوسها خواهند سرود فرشتگان شادی خواهند کرد زیرا یک روح دیگر بھی منبع خود یادآوری کردو است محبوب آسمان شب را تصور کن کہتا بے نہایت کشیدہ ہے میشود پر اس ستارگان کہشان ہے رود خانہ ہے نور سکوت گستر دہتر ازان آسمان ادیمی تر ازان ستارگان است تو زان جدا نیستی تو بہمان نور در ہمت نید ہائی در سکوت ان حقیقت را بھی یاد میں آوری بھی یاد میں آوری کہ داستان کچک تو فصلی در کتاب ابدی خداست کہ ہے مبارزات و شادی حایت دربار ہائی در شہری کی ہانی است خود را بھی اندازہ ترسایت کچک نکن پنشین گوش کن و بھی گسترو واقعی خود رشد کن زمزم بیگانہ ہو نستم دوست قدیمی توست وقتی در گہوارہ بھی چہرے معدرت خیری مشتی باتو سخن گفت در کود کی به دنبال تامد در رویاها فرا مخواند قلبت را مکشد وقتی بھی افق خیرو مشتی در هر دل شکستگی آنجا بود با آغوشی ناپیدا تو را پیچیده بود در هر پیروزی آنجا بود یاد آو میشد که جلال بھی خود تعلق ندارد بلکه بھی منبع متعلق است و اکنون همانطور که نشسته های دوباره هنجاست نرمتر مسرتر میگوید دوباره مرا فراموش ننگ من جوهره تو هستم چگونه میتوان توصیف کرد آنچو را که قابل توصیف نیست عارفان با ماما با استعاره با شعلها و اقیانوسها و شراب سخن میگویند زیرا حقیقت سکوت را نیتوان در کلمات محبوس کرد نجوایی مانند آترگل سرخ است نمیتوان آن را توضیح داد باید آن را استشمام کرد مانند تا ماسل است نمیتوان آن را تعریف کرد باید روی زبان گذاشت و من میگویم بنشین بچش نفس بکش و خواهی دانستن از کتابها و نهز آموزها معاید بلکه از این مواجهه مستقیم با صدای معشوق درون روح تو خواهد آمد از گم کردن خودت نترس میگویی اگر در سکوت حل شوم جهز من باقی میمند محبوب آنچو باقی میمند بیشتر از هر چیزی که اکنون بی آن چنگ زدهای واقعی خواهد بود قطر بھی اقیانوس تبدیل میشود اما نبود نمیشود و سیاه و بیکران میشود شعله بھی آتش می پیوندد اما ناپید نمیشود درخشانتر می درخشد و آزادانه تر می رقصد خود کوچک تو سایه است بگدار حل شود و خود حقیقی تو خواهد درخشید تابناک همانند خورشید در سپید هدم نجو میگوید به همین اعتماد کن تو غم نخواهی شد تو بالاخره یافت خواهی شد در سکوت درهای پنهان هستند هر بار که منشینی در دیگری باز مشود پشت یک در آرامشی عمیق‌تر از خواب بیدار میکنی پشت دیگری شادی آئی که
مانند موسیقی میلزد پشت دیگری دانشی که نمیتوان آن را آموخت نجو ترابی آرامی ازین درها عبور میدهد اکیکی تاین که بیدرون اتاک مرکزی وارد میشوی در آن جدری نیست دیوار یا سقفی نیست فقط نور فقط عاشق فقط خودن و سبز نجوبی صدای خود تبدیل میشود چرا که دیگر فاصل های بین گوینده و شنونده وجود ندارد محبوبم تو میپرسی چطور شروع کنم همان گونه هو که هستی شروع کن منتظر شرایط کامل نباش در اتاق خود بنشین در بزار بنشین در غم بنشین در شادی بنشین چشمان دراب بند نفس بخش گوش کن همین کافی است تلاش نکن تا دهن راب زور خاموش کنی بگدار افکار مانند امواج بیلا و پایین بروند تلاش نکن که نجو رابی چنک آوری بگدار بیاید بگدار برود هرچو بیشتر آرام گیری آشکارتر سخن میگوید شکیبایی مهربانی تسلیم اینها کلیدها هستند نجو باقیاش را انجام خواهد داد بهنی دوباره بندیش آواز مخوان زیرا خالی است هرچو بیشتر تو خالی میشود آهنگش زیباتر میشود تو هم باید خالی شوی از غرور از ترس از خواسته های بی بیان از خالی بودن نترس زیرا این مرگ نیست بلکه آماد حسازی است زمانی که خالی هستی محبوب در تو مدمد و زندگیت بی موسیقی تبدیل میشود نجو همان دم است در سکوت بنشین و آن را در خود حس کن آن را با مقاومت مسدود نکن بگدار خود بی ساز ملودی الهی تبدیل شوی میخانه سکوت هرگز بسته نمیشود روز یا شب غم یا شادی میتوانی وارد شوی و بنوشی شراب آنجا پایان ناپذیر است هرچو بیشتر بنوشی تشنه تر میشوی اما این تشنگی خوشایند است این تشنگی عاشق است تشنگی که تو را عمیق‌تر بی سوی کی شدن میبرد آن رابا شرابهای دنیوی که پس شیرینی تلخی مقدارند مقایسه نکن این شراب بهر جراحو شیرین‌تر میشود نجو میخان هدار است جام بی جام مریزد و با لبخند نگاه میکند که چگون هو در آزادی ملنگی در سکوت فروتنی رام آموزی درمیابی که دانشت اندک است تسلطت شکننده هویتت قدرا و به این حال بهجای نامیدی آرامش میابی زیرا میبینی که نیازی بی حمل بارگهان نداری تو بردوش برده میشوی نجو تو را ماند مادری که فرزندش را حمل میکند ماند دریا که قایق را حمل میکند ماند باد که پرندو را حمل میکند بردوش میبرد چها شادیای دار داسودن در این همراهی دانستن این که تو بی چیزی فراگیر و ابدی متکی هستی فراتنی بل میشود و تو پرواز میکنی محبوب بی شب تبان در شب نگاه کن آنها برای لحظه‌های مدرخشند سبز ناپدید میشوند دوباره مدرخشند این گونه آگاهی تو در زمانی که در سکوت نشستن را آغاز میکنی میدرخشد و میرود نامید مباش هر در خشش نگاهی بی ابدیت است باقی در زمان در خشش ثابت دائمی مشود تاکل وجود بدرخشد آنگاهو تو چراغی برای دیگران میشوی سکوت و رایشان را روشن میکند نجوای تو نجوای آنان میشد زنجیره هی یاد آوری ادامه میابد پیوسته هز پیامبر بی قدیس بی جوینده تا تو آیا میبینی چقدر ساده است تو به دنبال مکاشفات بزرگ هستی اما بزرگترین مکاشفه همین سکوت است تو معجزه ها را میجویی اما معجزه واقعی است که بنشینی و نجو را بشنوی تو خدا را در مکانهای دور در زیارتگاههای مقدس در آیینها جستجو میکنی
اما او انجاست نزدیکتر ازرق گردند و در آرامش روحت سخن میگوید. بنشین و خواهی دید که ملکوت آسمان سرزمینی دور نیست، بلکه باقی است که درون تو شکوفه میشود. بنشین و خواهی دانست که بهشت بس از مرگ نیست، بلکه در همین نفس است. محبوب من بیشتر زن بی تو نخواهم گفت. کلمات تنها ترهایی هستند که هبیهی ماه شعره مکنند. اگر بی تیر خیرو شوی ماه راز دست مدی. برو بنشین، خودت بچش، خودت بنوش، خودت بشنو. نجو منتظر است، محبوب منتظر است. تأخیر نکن، هر دربان قلبت به در خانهات مزند. پس کن بقدار سکوت تو را فرا گرد، بقدار نگو تو را بگشاید، بقدار خدا تو را در گوش بگرد. آنگاه خواهی فهمید آنچه هیچ خطبه، هیچ شعری، هیچ کلمه های نمیتوان بی تو بدهد. تو خود عشق را خواهی فهمید و هنگامی که از سکوت برخیزی، وقتی به جهان بازگردی، آن را همراه خود خواهی داشت. سخناند کمتر خواهند بود، اما حقیقی تر. اعمالت ملایمتر خواهند بود، اما کویتر. خدورت مرهمی برای خستگان خواهد بود. نیازی نخواهد بود که به موعده بپردازی هم وجود موعده خواهد کرد. نیازی به اثبات نخواهد بود، چشمانت اثبات خواهند کرد. نیازی به تعلیم نخواهد بود، سکوتت آموزش خواهد داد و دیگران نزدیک تو خواهند نشست و بدون آنکه بدانند چرا، آنها نیز صدای روح خود را خواهند شنید. پس بنشین محبوب، در سکوت بنشین و نجو را بشنو. بگدار تو را راهنمایی کند، بگدار تو را شفا دهد، بگدار تو را بسوزاند و دوباره بسازد، بگدار تو را به خانه بازگرداند. زیرا تو انجا غریبه نیستی، تو غم نشدهایی، تو شالهایی، اقیانوسی، ستارهایی، شراب و آوازی. تو محبوبی که بی شکل جوینده پنهان شدهایی و نجو صدای ابدی. خود است که تو را بی سوی خود مخواند.